ترسناکترین نوستالژی حال حاضر، وحشت و کابوس مردم در دهه 70، زمانی که هیچ خانومی جرأت نمی‌کرد سوار تاکسی بشه یا اصلا جرأت نمی‌کرد تنهایی از خونه بیرون بره. اما این ترس توسط چه کسی توی جامعه ایجاد شده بود و از این شخص چقدر میدونیم؟ سلام، شما تحلیل جنایی رو میبینید. ما قراره که تو این کانال پرونده‌های جنایی واقعی رو با همدیگه بررسی و تحلیل بکنیم تا به یک آگاهی و هوشیاری برسیم، تا با استفاده از این آگاهی و هوشیاری بتونیم که تا حد امکان خطر رو از خودمون، اطرافیانمون و خانوادهمون دور نگه داریم. پس اگر تو هم دنبال آگاهی هستی و تو این مسیر دوست داری که همراه ما باشی، توی این ویدیو کنار من باش. بکشی بکن. ارتباط میکنم همه تون دست به دست هم بدید دیگه مگینه دیگه به وجود نیاد. امروز میخوایم در مورد یک پرونده حرف بزنیم که تقریبا فکر میکنم همه ایرانی‌ها میشناسنش و زمانی که اسم قاتل سریالی یا وحشتناکترین قاتل زنجیره‌ای میاد، اولین اسم این پرونده توی ذهن ما تداعی میشه. خب پرونده امروز یک پرونده‌ایه که من زمانی که اولین بار این پرونده رو بررسی میکردم و مطالعه میکردم دائما سورپرایز میشدم و برام خیلی عجیب بود که چقدر این پرونده دیتیل داره، چقدر جزئیات داره و قطعاً برای شما و کسایی که راجع به این پرونده نمیدونن، جزئیاتش رو نمیدونن، قطعاً پر از شگفتیه. خب راجع به کسی میخوایم امروز صحبت بکنیم که آدم باهوشی بوده. ببین توی تاریخ اگر ما بریم پرونده های قاتل های سریالی و زنجیره‌ای رو بررسی بکنیم، تقریبا میشه گفت تمام قاتل های سریالی آدم های باهوشی بودن و با نقشه و با پلن و با استفاده از هوش و استعداد خودشون نقشه هاشون رو پیش می بردن و کارهایی که میخواستن انجام بدن و جلو می بردن. خب شخص اول و نقشه اول پرونده امروزمونم آدم باهوشی بوده. اینکه چرا آدم باهوشی بوده، اینکه انگیزش چی بوده، اینکه چرا قراره چیزهایی رو بگم که شما بگید واقعا همچین چیزی واقعیه، رو توی ادامه برنامه به این سوالها جواب میدم. و پرونده امروز همطور که متوجه شدین در مورد خفاش شبه. تحملش رو داری برای تعریف کنی؟ توی ابتدای برنامه اول میخوایم یه مقداری خفاش شب رو بشناسیم، اینکه کی بوده، متولد کجا بوده، چطور از بچگی توی این مسیر قرار گرفته، آیا اصلا از بچگی شروع شده اتفاقها و تغییرات رفتاری و شخصیتیش یا خیر. غلامرضا خوشروح متولد 1 آذر 1342 در خراسان هست که غلامرضا زمانی که 9 سالش بوده این بچه رو میفروشن. البته خانواده‌اش زیر بار این قصه نمیره، میگه غلامرضا از بچگی فرار کرده بود از خونه و خودش هم میگه که نه، منو به این خانوم دادن. این که گفتن فرار کرده خب خیلی غیر منطقیه دیگه. بچه 9 ساله توی روستا داره زندگی میکنه و یهو تصمیم میگیره فرار کنه. کجا بره؟ مثلا پیش کی بره؟ اصلا برای چی باید فرار کنه بچه توی این سن توی روستا؟ این بچه رو میدن به یک خانوم مسن. این خانم شخصی بوده که خب 6-7 تا دختر داشته، دختراش ازدواج کردن و رفتن و تنهایی زندگی میکرده. توی کارخونه نپتون کار میکرده اون زمان. غلامرضا رو میبره پیش خودش و خب غلامرضا توی خونه صبح تا بعد از ظهر تنها بوده. این خانم میرفته سر کار، کارمند بوده و این بچه صبح تا بعد از ظهر توی خونه تنها بوده. کجا زندگی میکردن؟ توی یک محله اطراف ساوه، یک محله جرمخیز و پر از خلافکار و پر از خلاف. این بچه اونجا قرار بوده که بزرگ بشه و یه چیزایی رو یاد بگیره. خب این خانم اجازه نمیداده که غلامرضا به مدرسه بره و دائم توی خونه بوده. حالا خیلی محدود توی همون محل میچرخیده و یک چیزی داره، یک نکته‌ای داره اینجای قصه
اینکه خب این خانوم این بچه رو برده پیش خودش با توجه به اینکه صبح تا بعد از ظهر هم نبوده، سر کار بوده و این بچه رو هم بهش آزادی نمیداده. غلامرضا توی بچگی کلی گریه میکرده که منو ببر پیش پدر مادرم، میخوام پدر مادرم رو ببینم، اما این خانم دائما داشته خونش رو جابجا میکرده که کسی آدرسش رو پیدا نکنه. ببین این احتمال رو میتونیم بدیم اینجا که این بچه رو مورد آزار و اذیت قرار میداده، اما خب غلامرضا خودش اشاره به این قصه نمیکنه. شاید اذیت میشه، شاید فراموش کرده، ولی اینکه بچه رو ببری پیش خودت، دائما آدرس خونه رو عوض بکنی و این بچه رو نذاری بره مدرسه، یه جای کار یه مقداری به نظرم میلنگه. از این بریم جلوتر. غلامرضا خب اونجا بزرگ میشه و توی سن 13 سالگی اولین سرقت خودش رو انجام میده و رسما وارد دنیای جرم و جنایت میشه. توی محله توپخونه تهران در حالی که داشته از یک ماشینی سرقت میکرده دستگیر میشه و به کانون اصلاح و تربیت میره. غلامرضا توی پروندهش 17 مورد سرقت ثبت شده هست که 2 موردش قبل از سن قانونی بوده و 15 موردش هم بعد از سن قانونی بوده. توی یکی از این مواردی که قبل از سن قانونی برای سرقت اقدام کرده بوده، شانسش رفته سراغ ماشین یک قاضی و اون قاضی غلامرضا رو میگیره، به خونش میبره و به غلامرضا غذا میده، لباس میده، کلی بهش محبت میکنه و کلی باهاش صحبت میکنه و نصیحتش میکنه که پسرم این کارو نکن، کار خوبی نیست، سرقت نکن، مثلا اتفاقای اینجوری. و بعد غلامرضا رو میبره خودش به اداره پلیس تحویلش میده، اما سفارش میکنه که بهش سخت نگیرن، بچه رو کمکش بکنن و اینها، که بعد از یه مدتی هم آزاد میشه. خودش تعریف میکنه غلامرضا، میگه من بعد از اینکه آزاد شدم حرفای اون قاضی خیلی توی ذهنم بود و اصلا خجالت میکشیدم که بخوام دزدی بکنم. تا 1-2 ماهی من دزدی نمیکردم و اصلا سمتش نمیرفتم، اما به مرور زمان دوباره اون شخصیتش برمیگرده و کارهاش رو ادامه میده. غلامرضا توی یکی از حالا دفعاتی که دستگیر میشه و به زندان میره تلاش میکنه که زبان انگلیسی یاد بگیره و یادم میگیره تا حدودی دست و پا شکسته که کارش رو پیش ببره. بعد از اینکه زبان انگلیسی یاد میگیره، از زندان که آزاد میشه، یک مهر و سربرگ یک پزشک رو میدزده و از طریق اون اقدام به اغفال خانم‌ها و دخترها میکنه و باشون میره توی رابطه. انقدر توی این کار حرفه‌ای شده بوده، با یک خانومی آشنا میشه به اسم منیژه که منیژه خودش پزشک بوده و با این خانم ازدواج میکنه با منیژه، اما ازدواجشون فقط 35 روز طول میکشه و بعد از 35 روز منیژه ازش جدا میشه. حالا اتفاق خاصی تو این ازدواج نیفتاده بوده. منیژه میگه خب من با شخصیت و رفتار و کلا منش این آدم مشکل داشتم، مثلا یک آدم دیگه ای بود، من فکر میکردم واقعا با یک پزشک ازدواج کردم، اما توی زندگی مشترک و توی روابط مشترک دیدم نه، اصلا یک آدم عجیبیه. جالبیش اینه که برای اون خانمایی هم که باشون دوست میشد و تو رابطه میرفته نسخه مینوشته. توی سال 61 به خراسان برمیگرده، اونجا یک سرقتی رو میکنه توی نیشابور، دستگیر میشه، به زندان میره، بعد از یک مدتی آزاد میشه و سال 71 به تهران برمیگرده. زمانی که به تهران برمیگرده با یک شخصی آشنا میشه به اسم علی کریمی. علی کریمی خب خودش خلافکار بوده، توی فضای خلاف بوده، با هم دیگه خیلی مچ میشن، رفیق میشن و خودش رو به علی کریمی مراد نادری معرفی میکنه و از اون زمان با اسم و هویت مراد نادری یک زندگی جدیدی رو شروع میکنه. با علی کریمی یک نقشه‌ای میچینن، تصمیم میگیرن که برن خودرو سرقت بکنن و با استفاده از اون خودرو اقدام به مسافرکشی بکنن. یعنی چی؟ علی کریمی چادر سرش میکرده، روسری سرش میکرده، عقب ماشین میشسته و اقدام به مسافرکشی میکردن و خانمهای تنها رو سوار میکردن. چادر سرش میکرده که خانمها اعتماد بکنن و حس امنیت بکنن و سوار خودرو بشن.
درهای ماشین و درهای خودرو از داخل خراب شده بود، یعنی خودرو از داخل باز نمیشد و دستگیره های شیشه ماشین و پنجره ماشین رو هم در آورده بودن، یعنی نه شیشه بالا پایین میشده نه در خودرو باز میشده، که اصطلاحاً حالا یک زندان کوچیک و عقب ماشین تعبیه کرده بودن. این خانم ها رو سوار میکردن، حالا با زور و تهدید به یک نقطه پرتی میبردن، اقدام به سرقت و تجاوز میکردن و این خانم ها رو توی یک نقطه دیگه‌ای رها میکردن. چند تا از این خانم ها میان شکایت میکنن. خب نحوه سرقت ها و نحوه عملکرد مجرم چون شبیه بود تو همه این شکایت ها، به این نتیجه میرسن که این سرقت ها و تجاوز ها میتونه کار یک نفر باشه. تحقیقات و پیگیری رو دقیق تر انجام دادن. مدتی بعد توی شهر زیبا گشت پلیس به یک خودروی رنو مشکوک میشه، بهش ایست میده، خودرو توقف نمیکنه و فرار میکنه. خب پلیس هم دنبالش میره، یک تعقیب و گریزی داشتن که اقدام به تیراندازی میشه که در نهایت 2 نفر سرنشین رنو رو دستگیر میکنن، که البته توی این تعقیب و گریز متاسفانه یک عابر پیاده کشته میشه و غلامرضا هم زخمی میشه. زمانی که اینا دستگیر میشن و به مراجع قضایی تحویل داده میشن تا بررسی بکنن، پیگیری بکنن، دقیق بتونن شکایت ها رو ثبت بکنن، خب این دوتا در ابتدا گردن نمی گرفتن، اما در نهایت توی بازجویی ها و مواجهه حضوری با شکات اعتراف به تجاوز کردن و برای هر 2 نفر حکم اعدام صادر شد، یعنی هر 2 نفر باید اعدام می شدن. سال 75 علی کریمی که هم دسته و هم جرم غلامرضا بود اعدام میشه و همه منتظرن که الان غلامرضا هم اعدام بشه. اما یک اتفاق عجیبی میفته، اونم این که غلامرضا خوشرو که با اسم مراد نادری میشناختنش و هویتش هم زمانی که دستگیر شده بود با اسم مراد نادری بود، موفق میشه، کسی که اعدامیه ها، یعنی جرمش تجاوز بوده و حکم اعدام براش صادر شده، موفق میشه از دست پلیس فرار بکنه. خیلی تحقیق کردیم، خیلی بررسی کردیم این که چطور تونسته از دست پلیس، کسی که حکمش اعدام، فرار بکنه. هیچ اطلاعاتی در دست نیست و ما نمیدونیم این آدم مثلا چطور تونسته فرار بکنه. اگر غلامرضا خوشرو فرار نمی کرد و توی همون سال 75 اعدام می شد، ما الان هیچ شخصی رو به اسم خفاش شب نمی شناختیم و این پرونده وحشتناکی که شکل گرفته هیچ وقت شکل نمی گرفت. اما در هر صورت غلامرضا خوشرو فرار میکنه و در سال 76 مدتی بعد از فرارش تصمیم میگیره که اون وجه تاریک شخصیت خودش رو به همه نشون بده و به نمایش بذاره. تصمیم میگیره همه اون برنامه‌های قبلی رو خودش داشته باشه و تنهایی انجامش بده، با این تفاوت که قتل هم اضافه بکنه. یک توجیهی داشت برای خودش، میگفت من این کار رو انجام دادم، اون خانم ها رو کشتم، به قتل رسوندم چون میخواستم یک انتقامی بگیرم، حالا انتقام از قانون، از مردم، از جامعه، از خانم ها. و شما رفتید یک کار عجیبی رو انجام دادین، تجاوز کردی، زندگی خیلی خانم و دختر رو نابود کردین. خب توقع داشتین از شما تقدیر بشه، مثلا بگن آقای کریمی ممنون که این کارو کردی، ولش. خب معلومه که حکمش اعدام دیگه، غیر از این نمیتونست چیزی باشه. اما به هر حال توجیهش این بود که من به خاطر این دست به این کارها زدم. اما بریم سراغ اولین قربانی که پیدا شد و این پرونده استارتش خورد. اسامی و مشخصات تعدادی از قربانی ها رو میخوام از روی پرونده براتون بخونم که در جریان جزئیات بیشتر پرونده قرار بگیرید. اولین قربانی خفاش شب و اولین کسی که پیداش میکنن خانم توران نظری 54 ساله بوده که 13 فروردین 76 جسدش رو پیدا میکنن که توسط ضربات سلاح سرد به قتل رسیده بود. اما نکته دردناک این قربانی این بوده که دستش رو از مچ بریده بودن به خاطر اینکه علنگوهاش رو بتونن راحت‌تر در بیارن.
اما شخص دومی که پیداش میکنن یک خانومی بوده به اسم اهدیه که 3 روز بعد جنازش رو حوالی کرج پیدا میکنن. و قربانی سوم یک خانم 43 ساله بوده که آخر فروردین 76 جسدش رو توی خیابون فرحزاد پیدا میکنن. نفر بعدی و 4می قربانی خانم الهه همتی 24 سالش بوده که 2 خرداد پیداش میکنن. و وحشتناکترین قربانی این پرونده و ناراحت کننده ترین قربانیش هم خانم اعظم ثابت نژاد بوده به همراه دختر خردسالش که بعد از شکنجه و تجاوز اقدام به قتل این 2 نفر میکنه و بعد اجساد رو به آتش میکشه و میسوزونه. که بعد از تقریبا این قتل بود که خیلی مردم ناراحت شدن، خشم جامعه خیلی زیاد شد و همه خواستار پیگیری دقیق‌تر این پرونده شدن و همه دوست داشتن که زودتر این شخص یا همون خفاش شب دستگیر بشه. ببین اینجا بود که تقریبا کارآگاه‌های آگاهی غرب اومدن با هم دیگه هم پیمان شدن و هم قول دادن تا زمانی که این شخص رو پیدا نکنن هیچ کس خونه نره و همه توی اداره بمونن. اما همچنان که داشتن این پرونده رو دقیق و شبانه روزی پیگیری میکردن متاسفانه جسد بعدی هم پیدا شد. خانم پرند پرچمی دانشجوی سال 5 دندان پزشکی بود که 14 خرداد بلوار اندیشه شهر زیبا پیداش میکنن که قرار بود چند ماه بعد هم مراسم عروسیش برگزار بشه که متاسفانه هیچ وقت به این مراسم نرسیدن. و نفر بعدی هم خانم قدمخیر جهانفروز بود که 30 خرداد جسد این خانم رو توی اتوبان حکیم پیدا میکنن که البته اتوبان حکیم اون موقع در حال احداث و ساخت بود و هنوز راه اندازی نشده بود. الان دیگه همه دنبال یک قاتل سریالی بودن. قتل‌ها همه به هم دیگه مرتبط بودن، وجه اشتراک‌های زیادی داشتن و همه میدونستن که همشون تو یک کاتگوری قرار میگیرن و داخل یک پرونده دسته‌بندی میشن. و همه دنبال یک سرنخ یا یک نشونی از قاتل بودن تا بتونن یک قدم نزدیکتر بهش بشن، اما هیچ سرنخی وجود نداشت و هر چند روز داشت یک جسد به جسدهای کشف شده قبلی اضافه میشد. تا اینکه توی همین روزا بود یک تماسی با پلیس گرفته میشه از طرف چند کارگر ساختمانی. این کارگرها میگن ما دیشب یک خودرویی رو دیدیم که داشت یک خانومی رو میدزدید اما موفق نشد و اون خانوم تونست فرار بکنه. حالا اینا چطوری این موقعیت رو توش قرار گرفتن و این صحنه رو دیدن؟ از اون ساختمون دزدی شده بوده و این کارگرها اون شب وقتی میبینن یک ماشینی داشته به سمت ساختمون نزدیک میشده، چون رفت آمد اونجا اصلا خیلی کم بوده، احساس میکنن همون سارق دوباره برگشته که دوباره چیز دیگه رو بخواد بدزده. میان دم در سمت اون ماشین میرن که همین رفتن اینا سمت اون ماشین باعث میشه اون خانم مهلت فرار رو پیدا بکنه و موقعیت فرار رو پیدا بکنه و از دست راننده اون خود رو فرار بکنه. منتها چون شب بوده این کارگرها نه پلاک ماشین رو برداشتن نتونستن راننده رو ببینن. منتها یک سرنخ اینجا به پلیس میدن، میگن خانومی که از اون ماشین فرار کرد رو ما دیده بودیم و میشناسیمش، سرایدار یک مدرسه، از همون نمیدونیم کدوم مدرسه. خب همین سرنخ برای پلیس کافی بود که تحقیقاتش رو جدیتر دنبال بکنه. تمام مدارس اون منطقه رو بررسی میکنن تا بالاخره این خانم رو پیدا میکنن. به اداره آگاهی میبرنش، با کمک این خانم میتونن چهره اون شخصی که حالا میخواسته این خانم رو بدزده رو تا حدودی چهره نگاری بکنن و تصویر رو در اختیار گشت‌های پلیس قرار بدن. بعد از اینکه چهره نگاری انجام میشه و در اختیار گشت‌های پلیس قرار میگیره، خب همه دنبال این شخص بودن دیگه. یکی از مأمورین نیروی انتظامی توی یکی از خیابون‌های خلوت یک جوونی نظرش رو جلب میکنه، خیلی اتفاقی ها. یک جوونی که به یک پیکان پارک شده کنار خیابون تکیه داده بود. به سمتش میره، ازش میپرسه که اینجا چی کار داری؟ برای چی ایستادی؟ اون جوون بهش میگه من منتظر دوستمم.
میگه این ماشین مال شماست؟ میگه نه ماشینم مال من نیست، من همینجوری وایسادم. بعد از یه چند تا سوالی که از این جوون میپرسه میره. چند دقیقه بعد یه گشت دیگه ای میاد و به این جوونی که اینجا ایستاده مشکوک میشه. ازش میپرسه که تو اینجا چی کار داری؟ چرا ایستادی؟ میگه من منتظر یک از دوستامم بیاد و من میرم. میگه این ماشین مال شماست که تکیه دادین؟ میگه نه مال من نیست، اینجا پارک شده بود. منتها این دفعه دیگه مثل دفعه قبلی، مثل مأمور قبلی، اینا قانع نمیشن. پلاک ماشین رو، پلاک اون پیکان رو استعلام میگیرن و متوجه میشن که اون ماشین دزدیه. خب بازدید بدنی از اون شخص انجام میشه و سوئیچ ماشین داخل جیبش بوده. میگن خب این سوئیچ مال ماشینه، پس دست تو چی کار میکنه؟ تو میگی این ماشین مال من نیست. میگه والا من نمیدونم، من این سوئیچ رو توی پارک پیدا کردم و گذاشتم توی جیبم و مثلا نمیدونم این ماشین مال کیه چیه و اینها. به هر حال به اداره پلیس میبرنش. زمانی که به اداره پلیس میبرن و تایمی که حالا توی بازداشت بوده، همسر یکی از قربانی ها خانم ثابت نژاد که بهش اشاره کردیم به پلیس زنگ میزنه. میگه کیف همسرم پیدا شده، یک کارگر و یک مأمور شهرداری توی پارک پیدا کرده و به من زنگ زده. من رفتم کیفو گرفتم، منتها یه کارتی داخل کیفه که مربوط به یک مساله فروش ساختمونه. پلیس به اون مساله فروش زنگ میزنه. میگه کارت شما توی کیف این خانم بوده، شما چه ارتباطی با این خانم داشتی؟ میگه والا من ماشینم رو دزدیده بودن چند مدت پیش و تازگی به من زنگ زدن که ماشینت پیدا شده و سارق خودرو هم پیدا شده. خب ببین اینجا چند تا پازل کنار هم چیده میشن و این معما کم کم داره حل میشه. خب کارگاهایی که دنبال خفاش شب بودن و این پرونده رو داشتن پیگیری میکردن، سریع خودشون رو به اون پیکان میرسونن و به اون خودرو. لکه های خون روی ماشین و صندلی عقب هنوز مشهود بود. با توجه به ارتباط خانم ثابت نژاد و ماشین سرقتی و اون شخصی که قرار بود اون خانم رو جلوی اون ساختمون بدزده، کارگاه‌ها احتمال این رو میدن که الان خفاش شب توی بازداشت و توی اداره آگاهیه، ولی هیچکس هنوز نمیدونست شخصی که بازداشت شده کیه و آیا این همون خفاش شبه یا هویتش اصلا چیه. غلامرضا در ابتدا همه چیز رو انکار میکنه و میگه من اصلا نمیدونم راجع به چی حرف میزنیم و این کار من نبوده. ولی زمانی که با یکی از قربانی‌هاش که موفق شده بود فرار بکنه مواجهه حضوری داشتن، دیگه نمیتونست که هاشا بکنه و جرمش رو گردن گرفت. غلامرضا چون هر سری که دستگیر می شده با یک هویت جدیدی خودش رو معرفی می کرده، اینجا هیچ کس نمیدونه هنوز هویت دقیق و اصلی این شخص چیه، اصلا اسمش چیه، کیه. به خاطر همین میان ازش انگوش نگاری بکنن، از طریق انگوش نگاری بتونن که هویتش رو مشخص بکنن. غلامرضا چی کار میکرده؟ ببین نکته های زیادی هست که من به این شخص میگم آدم باهوشا، یا اول برنامه اشاره کردم که آدم باهوشی بوده. توی بازداشتگاه که بوده دستاش رو به دیوار بازداشتگاه میکشیده که این اثر انگشتش از بین بره که نتونن هویتش رو تشخیص بدن. که فیلم متری 6.5 هم یک برداشتی از پرونده غلامرضا داشته، اونجایی که ناصر خاکزادو میگیرن میخوان ببرنش برای انگوش نگاری و دستش رو به دیوار میکشه، از روی غلامرضا خوشرو برداشته بودن. منتها زمانی که غلامرضا داشته دستش و اثر انگوشش رو از بین میبرده، مامورین میفهمن، دستش رو توی آب گرم میذارن و ازش انگوش نگاری رو انجام میدن و میگیرن. زمانی که انگوش نگاری میشه متوجه میشن این همون مراد نادریه که دستگیر شده بوده، حکم اعدامش صادر شده بوده و فرار کرده بوده. اما هنوزم هویت این شخص، هویت دقیقش و اصلیش مشخص نیست. حتی غلامرضا یک جایی هم خودش رو تبع افغانی معرفی کرده بوده، گفته بود من اسمم عبدالله عبدالرحمنه و توی کابل اصلا زندگی میکنم، که افسر اون پرونده نقشه کابل رو براش میاره، باز میکنه، میگه بگو کجا زندگی میکنی دقیقاً، که نمیتونه جواب بده.
میگه خب بگو از کدوم طایفه و تبار افغانستانی، باز اونم نمیتونه جواب بده و خب لهجهش هم میگه اصلا نمیخورد به طبع افغانستانی. ولی یک اشتباهی هم یکی از مسئولین میکنه توی همین زمانی که خودش رو افغانی معرفی کرده، میاد مصاحبه میکنه با تلویزیون، میگه شخصی که ما گرفتیم و خفاش شب افغانیه، که یک حالا حجمه بدی هم نسبت به حالا عزیزان افغانی و کسایی که تو ایران داشتن زندگی میکردن ایجاد میشه که حالا این سوء تفاهم بعد از مدتی برداشته میشه. اما میاد پلیس چیکار میکنه؟ عکسش رو توی همه جا، توی رسانه ها، توی روزنامه منتشر میکنه و میگه اگر کسی از هویت اصلی این شخص و واقعی این شخص مطلع هست به ما اطلاع بده. یک نفر این رو شناسایی میکنه. این کی بوده؟ یک پسر نوجوانی بوده که همسایه برادر غلامرضا بوده. به پلیس اطلاع میده، آدرس رو میده، پلیس به خونه برادر غلامرضا میره، اونجا رو بررسی میکنن و توی بررسی هایی که از خونه برادرش انجام میشه تمامی اموال مسروقه کشف میشه. برادرش و همسر برادرش رو دستگیر میکنن. اما توی بازجویی ها هر دو نفر میگن که ما هیچ اطلاعی نداریم از کارهای غلامرضا، ما اصلا نمیدونیم میخواسته چی کار بکنه و این چیزایی هم که می آورده خونه میگفته تو کار خرید و فروشم و دارم میفروشم و اینها، و تعریف میکنه برادرش، میگه حتی ما رابطمون انقدر هم خوب نبود، حتی ما یک باری که بیرون بودیم و برگشتیم خونه، خب یک فرزند معلولی داشتن، میگه زمانی که برگشتیم خونه دیدیم غلامرضا داره تلاش میکنه که فرزند معلول ما رو بکشه و با این منطق که نمیخوام این بچه فردا بزرگتر شد توی جامعه سرخورده باشه. یعنی یه همچین منطقی داشته دیگه. خب هویت اصلیش رو شناسایی میکنن. اما غلامرضا اینجا میاد یک چیز عجیبی رو وارد پرونده میکنه. میگه من قبول دارم سرقت ها رو، تجاوزها رو هم قبول دارم توی بعضی از موارد، اما قتل ها کار من نبوده. کار یک شخصی بوده به اسم حمید رسولی. خب الان یک اسمی وارد پرونده شد. پلیس میاد تمام حمید رسولی هایی که سوء سابقه داشتن یا تو زندان بودن یا دستگیر شده بودن رو اسامی رو در میاره و از همه حمید رسولی هایی که موجود بودن بازجویی میکنه و به این نتیجه میرسه که اصلا حمید رسولی نامی وجود نداره که به غلامرضا کمک کرده باشه. خب بعد از اینکه کلی هم از روانشناس ها و پزشک ها و پزشکی قانونی روی این آدم بررسی انجام میدن و باهاش صحبت میکنن، میگن اصلا حمید رسولی احتمال خیلی زیاد ساخته ذهن این آدمه و یک شریک تخیلیه. و بعد از بررسی هایی که روی این آدم انجام میشه توسط پزشک ها و روانپزشک ها، یک چیزی رو مشترکاً اعلام میکنن، میگن ما تقریبا مطمئنیم که توی این آدم هیچ چیزی به اسم احساس وجود نداره. ببین خیلی راجع به این قصه صحبت میشه دیگه که اگر یک شخصی قاتل میشه، قاتل سریالی میشه، این آدم روند زندگیش، کودکیش، خانوادهش تأثیر داشتن، اما صرفاً این نکته نمیتونه تأثیرگذار باشه. شاید بتونه یک وجه خاموش از یک شخصیت رو بیدار بکنه، اما اینکه بگیم این شخص چون توی این خانواده بوده این شکلی شده، نمیشه قبولش کرد. ما حتی توی پرونده ریچارد رامیرز که از قاتلای سریالی تاریخ هم داریم دیگه. یک دکتری با این صحبت میکنه، یک روانشناس با این صحبت میکنه به اسم هلن موریسن، میگه من بعد از اینکه با این شخص صحبت کردم میخوام یک جمله بگم و اونم این که این شخص از ابتدا به دنیا اومده برای قاتل شدن و کشتن آدم‌های دیگه. و توی پرونده خفاش شب هم خیلی به اشاره شد که این آدم هیچ احساسی نداره، یعنی انگار از ابتدا این آدم این ذات رو داشته، این خصوصیت رو داشته، فقط شرایط زندگی روی بیدار کردن این شخصیت تاریک تأثیر داشتن.
خب به هر حال خفاش شب رو تونستن هویتش رو تشخیص بدن و با توجه به اینکه خیلی تلاش کرد یک اسمی رو بیاره، زمان بخره یا شاید بتونه پلیس رو گیج بکنه، اما خب موفق نبود و از راه‌های دیگه هم تونستن کارآگاهان و پلیس اینو تشخیص بدن که این همون آدم فراریه. این زمانی که دستگیر شده و تیراندازی شده و زخمی شده بود، یک زخمی روی سرش بود. از اون طریق تونستن تشخیص بدن و از طریق انگوش نگاری. خب غلامرضا کلا موهای بوری داشت و حتی سعی کرده بود که چهرهش هم تغییر بده، موهاشو رنگ کرده بود، مشکی کرده بود، اما به هر حال با کمک اون پسر نوجوانی که همسایه برادرش بود هویتش مشخص شد. و اینکه چرا میگن این هیچ همدستی نداشته، به خاطر چند دلیل. یکی اینکه 2 تا از قربانی‌هاش تونسته بودن فرار بکنن و بعد اومدن شکایت کردن، شهادت دادن که این شخص در زمانی که میخواست اقدام به دزدیدن این خانم‌ها بکنه تنها بوده. نکته دومی که تمامی اموال مسروقه‌ای که خونه برادرش پیدا شد همه آن چیزی بود که سرقت شده بود. یعنی اگر هم دستی داشت باید اینا رو تقسیم می‌کردن دیگه، همش نباید یه جا میموند. و نکته بعد این که اثر انگشت خودش فقط به تنهایی روی خودرو، حالا سلاح سردی که همراهش بوده یا طناب یا هر چیزی که پلیس کشف کرده، فقط اثر انگشت خودش بوده. پس اینکه احتمال اینکه هم دست داشته رو باید بذاریم کنار و منتفیه و همه این جنایت ها رو خودش به تنهایی انجام داده. که در نهایت دادگاه خفاش شب کاملا علنی در حضور تعداد زیادی از خبرنگارها و مردم برگزار شد و فکر میکنم دکتر شکاری وکیل غلامرضا جزو اولین ها بود که علنا از موکل خودش دفاع نکرد و یک متن دفاعی آماده کرده بود که اون رو توی دادگاه قرائت کرد. و یک نکته ای رو هم ما باید در نظر بگیریم، این که راجع به این صحبت کردیم دیگه، میگن هیچ احساسی نداشته، اصلا جنون قتل داشته و یک شهوت جنسی داشته که میخواسته این رو بهش رسیدگی بکنه و نمیخواسته که سرکوب بشه. چرا به این اشاره کردیم؟ ببین بحث مالی نبوده دیگه. غلامرضا توی سابقه سرقتی که داشته نشون میده که یک سارق بسیار حرفه‌ای بوده و راحت میتونسته سرقت‌هایی رو انجام بده که گیر نیفته. این انقدر حرفه‌ای بوده توی سالهایی که سرقت میکرده و گیر نمیافتاده و هیچکی پیداش نمیکرده، تونسته بود از طریق سرقت برای خودش یک خودرو بخره دیگه و میتونسته باز هم ادامه بده بدون اینکه گیر بیفته و نیازی نباشه که کسی رو به قتل برسونه یا توی پروندهش باز باشه. این نشون میده که این آدم دوست داشته که این کارها رو انجام بده و به گفته پزشک‌ها و پزشکی قانونی آدم بسیار شهوت دیده شدن داشته و دوست داشته که دیده بشه. در روز اعدامش ازش میپرسن که چه خواسته ای داری و تنها یک کلمه میگه صبحانه. خواسته من اینه که صبحانه بهم بدید و صحبت عجیب دیگه هم نمیکنه. یک جمله بسیار معروفی هم داره توی آخرین صحبت‌هایی که کرده، میگه اسم من در تاریخ جنایات بشری خواهد ماند و این نشون میده که این آدم واقعا دوست داشته که دیده بشه و اون شهوت دیده شدن نمیذاشته که آدم درستی باشه، درست زندگی بکنه و دوست داشته که با تصمیم خودش این مسیر رو بره و ادامه بده. و سرانجام در تاریخ 22 مرداد 1376 و در استادیوم آزادی در حضور چند هزار نفر از مردم و کسایی که بابت این پرونده بسیار شاکی و ناراحت بودند، غلامرضا خوشرو بعد از تحمل 214 ضرب شلاق اعدام شد. خب زمانی که غلامرضا خوشرو یا همون خفاش شب رو اعدام میکنن، اولا که خب خانواده‌اش اصلا حضور نداشتن توی اون صحنه و حتی بعداً هم برای تحویل گرفتن جنازه‌اش هیچ کس از خانواده‌اش حضور پیدا نمیکنه و هیچ کس نمیاد اصلا پیگیریش رو بکنه. ببین ما بعد از دیدن این برنامه، بعد از بررسی و تحلیل این پرونده، نمیخوایم ترس ایجاد بکنیم، نمیخوایم شما بیاید بگید
پس ما دیگه به هیچ آدمی اعتماد نمی کنیم، پس نباید به مردم اعتماد کرد. نه، ما این پرونده ها رو داریم بررسی میکنیم، داریم این برنامه رو تولید میکنیم، با هم گپ میزنیم که برسیم به این که آگاهی چقدر مهمه و اینکه ما موقعیت‌های خطرناک رو و هشدارهای امنیتی رو توجه بکنیم و شناختمون رو نسبت بهش ببریم بالا، چقدر میتونه اهمیت داشته باشه. چرا که خب خیلی از مجرمین این چنین پرونده ها در وهله اول با زور اقدام نمی کنن، منتظر میمونن تا از اعتماد و یا غفلت قربانی ها نهایت استفاده رو بکنن. اعتماد و غفلتی که راجع به این من خیلی صحبت کردم و راجع به این خیلی بحث کردیم و گفتیم که این اعتماد و غفلت خیلی جاها کار دست آدم ها میده و خطرهای عجیب غریبی رو میتونه برامون ایجاد بکنه. اگر این برنامه رو دیدی، اگر توی این بحث، توی این اتفاق، توی تحلیل این پرونده کنار ما بودی، چیزی یاد گرفتی، چیزی برات تکرار شد و یک تذکری شاید برای تو ایجاد شد، ازت میخوام که این ویدیو رو با بقیه هم به اشتراک بذاری. شاید این آگاهی و این هشدار یک روزی یک جایی بتونه امنیت و جان یک آدم رو حفظ بکنه. دمتون گرم که تا اینجای برنامه همراه من بودید، مثل همیشه کنارم بودید، برنامه رو تا انتها نگاه کردید. ازتون میخوام اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید کانال رو سابسکرایب بکنید، ویدیوهایی که دوست دارید رو لایک بکنید و نظراتتون که برام خیلی مهمه رو توی کامنت ها بنویسید، راجبش حرف بزنیم، گپ بزنیم و بتونیم به اون آگاهی و هوشیاری که مد نظرمون هست و دنبالش میکنیم نزدیکتر بشیم و برسیم. در آخرم میخوام علامت زنگوله رو فعال بکنید تا از ویدیوها و برنامه‌های جدید و آینده ما مطلع بشید. دمتون گرم، سالم و به دور از خطر باشین. خداحافظ.